استعرض التاريخ منذ بعثة محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. بسم الله الرحمن الرحیم. ستایش مر الله پروردگار عالمیان را، درود و سلام بر سید پیغمبران محمد، عائله ایشان و تمام صحابگانشان. ای الله، و ما چیزی را آموزان که برایمان منفعت آور است و به ما نصیب گردان که از شنیده هایمان برای خود نفع حاصل کنیم. علم ما را افزون بگردان، ما را به راه راست هدایت کن و ما را کسانی بگردان که دیگر آدمان را به این راه روانه می‌سازند. ما شما را با سلام اسلامی مبارکباد میگوییم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ما شادیم که با شما در آخری نوبتی وا میخوریم تا موضوع نو را بررسی نماییم. این موضوع صرف نظر از اهمیتش خیلی ساده بوده باید به هر یک مسلمان روشن باشد. اولا خاطر رسان کردن میخواهم که مبارزه بر مقابل استعمارگر کافر و گماشتگان آنها کار تقدیرساز برای مسلمانان است. مسلمانان نباید بین خود با جماعت‌های اسلامی و دعوتبران مبارزه برند. ما میخواهیم به برادران خود که با پهن دعوت اسلامی مشغول هستند با مصلحت خوب مراجعت نماییم. این مراجعت به مسئله بسا مهم وابسته است. این نصیحت را ما سخنهایی که به دعوتبران با پیچ راست گفته شدند نامیدیم. همه الکی درک کردند که وضعیتی که امت در آن قرار دارد ناگوار است. لقد ادرک الکل. همه الکی درک کردند که مسلمانان از این وضعیت تنها با برپای دولت اسلامی خلافت میبرایند. الله متعال به ما چنین دولت را وعده داده است و پیامبر صلی الله علیه و سلم از پیداشوی این دولت نجیب ما را آگاه کردند. پیداشوی خلافت یگانه راه رهایی از وضعیت می باشد که مسلمانان در آن قرار دارند. این دولت مسلمانان را از تجاوز به جانهایشان نجات می دهد، شأن و شرف مسلمانان را حفظ می کند و نفوذ دین اسلام را بلند می بردارد. از این رو مسلمانان و مخصوصا دعوتبران باید عملهای خود را به سوی این هدف بنیاد دولت اسلامی روانه کنند. تشکیل چنین دولت برای مسلمانان مسئله حل کننده است. اگر به واقعیت نگاه کنیم می‌بینیم که آدمان با دعوت اسلامی مشغول و حرکت‌های اسلامی برای خود راه‌های گوناگون انتخاب کردند و به این باورند که توسط این راه‌ها به مقصد بزرگ می‌رسند. بعضی آنها راهی تدریجاً تطبیق نمودن اسلام را انتخاب کردند، در حالی که دیگران با سبب‌های گوناگون راه‌های دیگر را انتخاب نمودند. بعضی این گروه‌ها با کارهای خیریه مشغولند. لكن حتى يقام بهذه الاعمال الخيريه لابد من اذن. اما برای انجام چنین کارها آنها به اجازت مقامات نیاز دارند. سواء كان جمعيه خيريه تجمع. با این اجازت تشکیلات‌های خیریه نیز محتاج هستند که پول را از آدمان ثروتمند جمع آوری کرده بین کم‌بضاعتان تقسیم می‌کنند. این چنین آن تشکیلات‌های خیریه‌ای که به آدمان خدمت طبی و دیگر خدمت‌ها را با مقصد سبک کردن دشواری‌های اهالی با نرخ ارزان می‌رسانند به اجازت مقامات نیاز دارند. ومن الناس من ارتأى ايضا من الجماعات الاسلاميه. بعضی گروه‌های اسلامی چنین پنداشتند که در برابر برنامه تعلیمی از جانب دولت تحمیل شده باید مکتب‌های اسلامی و مرکزهای تعلیمی تأسیس داده شوند که به مسلمانان عقیده اسلامی، قرآن کریم و غیره را می‌آموزانند. الى جانب الثقافه المفروضه عليهم من الدول ای المناهج الرسميه. تطبیق این کارها نیز اجازت دولت را طلب می‌کرد. مسلمانان به انجام عملهای گوناگون شروع کردند. در بین آنها کسانی نیز بودند که تشکیل حزب‌های اسلامی و به دست آوردن اجازت مقامات را برای این کار ضرور می‌حسابیدند تا که این حزب‌ها به ملال با فعالیت سیاسی مشغول گردند. این آدمان فکر می‌کردند که شاید با این راه می‌توانند در دولت منصب‌های مهم را اشغال نموده با همین موقع مسلمانان را سبک گردانند. این چنین آنها گمان می‌کردند که منصب‌های بلندی که آنها اشغال می‌کنند آنها را به بنیاد دولت اسلامی نزدیکتر می‌کند. گروه‌های نیز بودند که به ساختمان مسجد شروع کردند. در نتیجه مسجدها زیاد شدند و حتی در بعضی منطقه‌ها شماره‌شان به نهایت زیاد شد.
ثم جاءت الأحداث لتقول للناس وللدعاء قف. پس از آن مقامات به محدود کردن دعوتبران شروع کردند. دولت‌هایی که در اول به کار مسجدها، مکتب‌ها و تشکیلات‌های خیریه اجازه دادند، درتر در نزد دعوتبران طلب‌های گذاشتند که فعالیت آنها را به منفعت رژیم حاکم تابع می‌کنند. هذه الأنشطة يجب أن تكون خادمة للأنظمة. از این رو این گروه ها مجبور شدند که کار خود را در دایره قانون‌ها و سرقانون پیش برند. اگر این رژیم ها در خصوص فعالیت این یا آن گروه گمان کنند که آن برایشان خوفناک است، فوراً آن را منع کرده طرفداران این گروه ها را تعقیب میکنند. مساجد اغلقت. مسجدهای بودند که از طرف مقامات بسته شدند و مسلمانان این را نقض میدانند. و مساجد لم تحضر ولكن نصب عليها. اما مسجدهای نیز بودند که گشوده باقی ماندند. در این مسجدها بعضی شخصان به کار گرفته شدند که به خاطر رژیم از بالای مسلمانان نظارت می‌بردند. حتی فرغت المساجد. این مسجدها هدف اصلی خود را گم کردند. کار به جای رسید که شخصی نمازخوان از برادرش که در پهلویش نماز می‌خواند شبهه می‌کرد. جمعیات اغلقت. تشکیلات‌های خیریه، مکتب‌های آموزش قرآن و مرکزهای اسلامی بسته شدند. آیا پس از این برای آن نفرانی که میگویند باید با رژیم‌ها همکاری نموده برای برپای دولت اسلامی از به اهمیتی رژیم‌ها استفاده بود بهانه باقی مانده است؟ ونستغفلهم فنقیم دولت الاسلام و نحکم شرع از این الله رو فی با غفلة خطاب به عن برندگان الأنظمة. دعوت اسلامی میگوییم از الله در حق ما و مسلمانان دیگر بترسید. همسه فی الاذن. اتقوا الله فی ما را به چنین کارهایی که حاکم با یک حرکت قلمش میتواند برطرف کند آمیخته نکنید. الحاکم بجرة قلم يستطيع ان يزيلها من الوجود وقد ازالها. این حاکمان پیشتر چون این کار را کرده بودند و آنهایی که با این فعالیت ها مشغول بودند در دولت خود تعقیب شدند. ملاحقین و فی السجون. اتقوا الله فینا. از الله در حق ما بترسید و امت را به غفلت انداخته وی را از امکان اجرای آن عملهایی که از وی طلب کرده می شود محروم نکنید. فكل عمل مأذون به من النظام بگذار همه بداند که هر عملی که رژیم اجازت داده است به منفعت آن خدمت میکند. از فعالیتی که رژیم اجازت داده است نابسته از آن که آیا آن فعالیت حزبی و سیاسی است یا خیریوی، تغییرات امت را انتظار شدن ممکن نیست. بس است. المرخص لا يجوز احد ان ينتظر منه. ما باید به فعالیت واقعی مشغول شویم که به تغییرات انقلابی آورده میرساند. فعالیت دعوتبران نباید به قانون‌های رژیم‌های موجوده وابسته باشد. بعیداً عن ارتهان الدعاة لقوانین الانظمه. ما برای به وجود آوردن تغییرات انقلابی نباید اجازت رژیم‌ها را انتظار شویم. فمن ارتضى بهذه الاعمال. هر که از این کارهایی که مقامات اجازت دادند قناعتمند باشد در اصل دعوت به دین الله را کنار گذاشته است. ولا يستكثر احد هذا القول. اريد ان اضرب مثلا بسيطا من. بگذار هیچ کس فکر نکند که من هنگام گفتن این سخنان مبالغه میکنم. من میخواهم به شما از نصوص شرعی مثال عادی آورم. الله متعال هنگام ندا به نماز جمعه ما را از انجام هر گونه عملی نفل من میکند تا این عمل ما را از انجام نماز جمعه باز ندارد. اگر کسی به نزد ما در وقت اذان نماز جمعه آمده میخواهم به تو قرآن را آموزانم گوید، ما به او جواب میدهیم این عمل شما به این وقت نامناسب است، از این رو آن حرام میباشد. از برپای عمل فرض آدمان را توسط دعوت به برپای عملهای نفل بازداشتن ممنوع است. برای همین هم ما به مسلمانان رو آورده به آنها میگوییم امروز ما نباید به جای برپای عملهای نفل و مثل کارهای خیریه آواره شویم. از الله متعال میپرسیم که عزم ما را قوی گردانیده برای انجام دادن آن وظیفه‌ای که بر دوش ما گذاشته است یاری دهد. تماشابینان گرامی، اگر خواهید که نوارهای ما زود و بردوام برآیند پس زیر کردن تکمچه لایک را فراموش نکنید. البته در شبکه ما ابونه شوید و ویدیوهای ما را به دیگران برسانید، زیرا رساننده مثل عمل کننده صاحب مکافات می‌گردد.